پاکستان به گونه مستقیم در ناامنی‌های ولایت فرا دست دارد. مسئولان فرماندهی پلیس این ولایت با ابراز نگرانی از افزایش ناامنی‌ها می‌گویند پاکستان از گروه‌های مخالف مسلح دولت خواهان سقوط شهر فرا و ولیسوالی‌های آن شده است. از سوی هم اعضای شورای ولایتی خواهان پیشگیری افزایش حاکمیت طالبان در این ولایت هستند. این گزارش را همکارم خوشحال زلاند از ولایت فرا فرستاده است. نقش پاکستان در افزایش ناامنی‌ها در چند ماه اخیر آن هم در ولایت فرا. مقام‌های امنیتی در فرا می‌گویند پاکستان به گونه‌ای مستقیم در ناامنی‌های این ولایت دست دارد. گلبهار مجاهد آمر امنیت این ولایت می‌گوید پاکستان از گروه‌های مخالف مسلح دولت خواهان سقوط شهر فرا و ولسوالی‌های آن شده است. به گفته وی طی چند ماه اخیر مخالفین مسلح دولت از ولایت هلمند، نیمروز، غور و ولسوالی شینلند هرات وارد فرا شده‌اند و به چندین پاسگاه امنیتی حمله کردند. مجبوریت البته که پاکستانی‌ها امروز صلح می‌خواهند و همچنان طالبا که یا یک دستاوردی داشته باشه گویا ما چند ولسوالی در اختیار ماست یا ولایت در اختیار ماست بتونه از دولت یک امتیاز بگیره. به گفته ی آقای مجاهد حملات مسلحانه بالای پاسگاه‌های امنیتی در این ولایت به دستور نظامیان پاکستانی انجام می شود. این مقام امنیتی از کمبود نیرو و تجهیزات نظامی اظهار نگرانی می کند. ضرورت است که پلیس میدان پلیس مسلکی شود. ضرورت است که سلاح ثقیله و سلاح مدرن قوی داشته باشه پلیس. در مجموع نیروهای امنیتی سلاح مدرن قوی داشته باشه. این خواستای ما است. ما این را میگیم که حتی تیاره داشته باشه. همه امکانات اختیارش باشه، دوربینای شو باشه. ما این پیشنهادهای خودش شاید کرده باشه. ولی که دولت تلاش خود میکنه تا فعلا به دست نورده. امیدواریای بعدی را ان شاء الله داریم که ما این چیزها را به دست میاریم. در همین حال شورای ولایتی فرا نیز نگران افزایش حاکمیت مخالفین مسلح دولت در این ولایت است. فرید بختور رئیس شورای ولایتی این ولایت از دولت مرکزی خواهان پیشگیری حاکمیت مخالفین مسلح دولت در فرا شد. او میگوید باید به سقوط پاسگاه‌های امنیتی نقطه پایان گذاشته شود. وسوای پیوشفاف دول باندې خپل د خلکو مشکلات ته حل لار پیدا کی او د خلکو مشکلات حل کی نن به دغه ناخوالې چې هره ورځ وینو د مخالفینو صفوف غټیږي او حاکمیت د حکومت کمیږي. مقام های امنیتی در فراه در حالی از دست داشتن نظامیان پاکستانی در افزایش ناامنی ها سخن می زنند که در یک ماه گذشته چندین پاسگاه امنیتی در فراه از سوی طالبان مسلح تصرف و سربازان این پاسگاه ها نیز تیرباران شده اند.